درود فراوان خدمت همه شما همراهان مهربان و دوست داشتنی کانال روزاندیش. با قسمت 13 از سری ویدیوهای روانشناسی کندل ها متد 2025 همراهتون هستم. توی این قسمت میخوایم مجدداً به الگوی TRC بپردازیم، یک آپدیتی در خصوصش ارائه بدیم و ترکیبش بکنیم با بحث و مفهوم استاپ هانت. در ادامه ویدیو با من همراه باشید تا توضیحات بیشتر رو به شما بدم. خب همینطور که توی اینترو توضیح دادم، قراره در خصوص الگوی TRC و کاربردش در کنار مفهوم استاپ هانت براتون صحبت بکنم. اول لازم این رو یادآوری بکنم که نکته‌ای که در این ویدیو میخوام عنوان بکنم رو خیلی وقت پیش یکی از عزیزان و همراهان روزاندیش به نام آقای محمد که فامیلیشون رو هم نمیدونم ارسال شده بود و همیشه وقتی نکته‌ای یا الگویی توسط یکی از عزیزان ارسال میشه من تو ویدیو ازشون نام میبرم. حالا اگر که ادیتور بتونه اسکرین شات رو پیدا بکنه چون مال خیلی وقت پیشه اینجا براتون میذاره. اما اول میخوایم به این بپردازیم که استاپ هانت یعنی چی. خب اما استاپ هانت به چه معنیه؟ اول باید بگیم که هانتینگ در اصطلاح به معنای شکار هستش و استاپ هم که میدونید به معنای دستور استابلاس یا توقف ضرره. یعنی اگر بخوایم خلاصه معنی بکنیم میشه شکار توقف ضرر. در واقع توی این روش تریدر حرفه‌ای میاد دستورهای توقف ضرر رو، حالا بیشترم موضوع صحبتم فارکسه، شکار میکنه تا از طریق نوساناتی که وجود داره سود به دست بیاره. پس استاپ هانت به طور خلاصه میشه شکار حد ضرر معامله‌گرها برداشت نقدینگی. اما خیلی خلاصه و ساده میخوام توضیح بدم. قرار نیستش که ما اینجا در خصوص استاپ هانت صحبت بکنیم و روش‌های ترید با استاپ هانت رو با هم بررسی کنیم. برای اینکه بخوام این آپدیت الگوی TRC رو به شما بگم لازمه که اول یک آشنایی کلی با مفهوم استاپ هانت پیدا بکنید. استاپ هانت یعنی قیمت برای یک لحظه از یک ناحیه واضح منظورمون حمایت یا مقاومت رد بشه حد ضررها رو، یعنی اون استاپ هایی که بالای به عنوان مثال مقاومت یا زیر حمایت گذاشته شده رو بزنه، نقدینگی رو بگیره، سریع برگرده تو محدوده خودش. خب حالا من با شکل بهتون توضیح میدم. روی چارت معمولاً به شکل یک سایه بلند دیده می شود که سطح را می شکند. من اینها رو دارم براتون می خونم. اما بدنه کندل دقت بکنید که دوباره داخل محدوده یا پشت همون سطح بسته میشه. یعنی هم ممکنه بیاد زیر مقاومت قرار بگیره، هم یک بخشی از بدنه توی اون محدوده قرار بگیره، اما در نهایت کلوز پرایس کندل میاد زیر محدوده بسته میشه. یعنی اگر بخوام روی شکل بهتون توضیح بدم، فرض بکنید روند ما یا کندل های ما به یک مقاومت رسیدن. این زون رو ببینید، اینجا در واقع همون جاییه که دستورات گذاشته شده. یعنی افرادی که این یعنی زیر مقاومت ما دستور فروش گذاشته، یعنی اینجا سل مثلا گذاشته و استابلاسش رو گذاشته بالای این لول، و افراد دیگه‌ای که منتظر شکست این مقاومتن و دستور بای استاپ گذاشتن که وقتی که این لول شکسته شد، این محدوده شکسته شد، در واقع اقدام به خرید بکنن و با شکست لول همراه بشن. یعنی در واقع این میخواد اینجا جلوی ضرر بیشترش رو بگیره، این هم میخواد اینجا اقدام بکنه به خرید. چه اتفاقی میفته؟ در استاپ هانت قیمت میاد اینجا اول حرکت میکنه، انگار که داره این مقاومت ما رو میشکنه، بعد به سرعت، یعنی دستوراتی که اینجا وجود داره اینا همه رو میزنه، به سرعت بر میگرده پایین و زیر این محدوده بسته میشه.
این خیلی خلاصشه که بخوام بهتون بگم، روی اسلاید نشون بدم. ببینید فیک بریک آوت اتفاق افتاده، قیمت بالا رفته، دوباره به سرعت پایین برگشته و زیر محدوده ما بسته شده. سایه بلند از نشانه هاشه و بعدش هم باید این شکست و برگشت قیمت ادامه دار باشه، یعنی برگشت سریع قیمت اتفاق میفته و ریزش شروع میشه. اما یه سری نشانه ها وجود داره که من گذاشتم نشانه های مشکوک بودن به استاپ هانت. این که شکست خیلی سریع یک سطح واضح اتفاق بیفته، مثل چیزی که اینجا دارید توی شکل میبینید. سایه بلند بالای مقاومت یا زیر حمایت، حالا اون شکلش هم بهتون نشون میدم. برگشت سریع قیمت به داخل محدوده. میتونه بدن کندل هم بخشش بالای مقاومت بسته بشه، اما در نهایت کلوز پرایس کندل میاد زیر مقاومت، یا اون طرف کلوز پرایس کندل بالای حمایت قرار میگیره و بخش بیشتر بدن کندل در واقع از این زون و محدوده خارج میشه. و ناتوانی قیمت در تثبیت بیرون از سطح بازم همین نکته است، یعنی اینکه نمیتونه بالای مقاومت ما قیمت بسته بشه و قرار بگیره که بخواد شکست اتفاق بیفته و در واقع از این مقاومت عبور بکنه. این هشدار یا نکته باید میذاشتم. یک کندل به تنهایی سیگنال قطعی نیستش، پس شما تا یک کندل با سایه بلند دیدی نمیتونی بگی استاپ هانته. باید وایسیم تاییدیه رو ببینیم، ریزش رو ببینیم و ببینیم که اصلا قیمت، یعنی وایسیم این کندل اصلا بسته بشه، ببینیم آیا پایین سطح ما بسته میشه یا نه. اگر یه سایه زد برگشت هنوز داشت اینجا نوسان میکرد، نمیتونیم بگیم که استاپ هانت اتفاق افتاده. حالا اینجا میخوام باز بهتون با شکل نشون بدم. میگیم جمع‌آوری نقدینگی بالای مقاومت، بازگشت قیمت. من دیگه یه ذره درشت فونتا رو گذاشتم که حالا توی گوشی هر چیزی مشخص باشه. اگه خیلی بزرگم هست دیگه پوزش میخوام. یه نمودار رو در نظر بگیرید، قیمت، زمان. خب کندل های ما دوباره میخوایم به همون مبحث بپردازیم. میرسن به یک مقاومت. حالا اینجا کندل ما ببینید همرنگ کندل های قبلیه، ولی باز همون عمل کرد رو داره، یعنی یک سایه بلند و در نهایت قیمت زیر مقاومت بسته شده. کامل مایی که تو باینری خیلی با این چیزا ترید کردیم با کندل ها میفهمیم، میگیم اینجا هنوز شکست اتفاق نیفتاده، فیک بریک آوت، اما کافی نیستش، چون ممکنه که گپی که وجود داشته باشه باز بشه کندل بعدی باز سبز رنگ بشه و این شکست رو ادامه بده. پس باید تاییدیه بعدی هم داشته باشیم، یعنی باز ریزش ادامه پیدا کنه. پس بسته شدن قیمت زیر مقاومت، اینجا همون حد ضرر فروشندگان یا استاپ های نقدینگی. اینا اصطلاحاتی که بیشتر کسایی که توی مقاله کار میکنن میگن، منم جهت آشنایی دارم اینها رو عنوان میکنم. سایه بلند، اینها مواردشی که دارید میبینید. فیک بریک آوت یا استاپ هانت اتفاقی که افتاده و اینجا تازه تاییدیه باز میگیریم. کندل بعدی بازگشتی و ریزش شروع میشه. دیگه اینجا میتونیم بگیم که آقا این کندل استاپ هانت بوده و نقدینگی ها رو اینجا جمع کرده. حالا خیلی توی فارکس راجع به این چیزها صحبت میکنن یا رمز ارزها که باید مراقب باشید که شکار نشید اینجا، یا توی محدوده های حمایت مقاومتی که ممکنه در واقع استاپ هانت رخ بده، حد ضرر یا در واقع دستوراتتون رو قرار نده. اینا چیزهایی که به بیشتر بهش میپردازن، ولی بحث ما تو باینری یه مقداری متفاوت. پس هر شکستی شکست واقعی نیست. بعضی از حرکت ها فقط برای گرفتن نقدینگی هستن. باز اینم نکته‌ای که راجع به استاپ هانت میخواستم بذارم. اما یه مثال سعودی از استاپ هانت ببینیم. فیک بریک داون. ببینید ما معمولاً چه
حمایتمون شکسته بشه، چه مقاومت شکسته بشه میگیم بریک اوت، یعنی شکست فیک. ولی اگر بخوایم اصولی تر بگیم، وقتی مقاومت ما شکسته میشه بریک اوت، وقتی حمایت ما شکسته میشه معمولا میگن بریک داون. به خاطر همینم من اینجوری نوشتم فیک بریک داون، زیر حمایت و بازگشت به روند صعودی. ببینید این نکتهش دوباره اینجا مهمه، یعنی ما اینجا دوباره به این مقوله میپردازیم، میگیم آقا بازگشت به روند صعودی. پس فقط این فیک بریک داونه برای ما ملاک نیستش، دقت بکنید. اما میخوایم مثالش رو با هم ببینیم. باز من نمودارش رو گذاشتم، میاد ریزش رو داریم، به یک حمایت میرسه. اینجا رو ببینید، اینجا باز استاپ هاست. حالا اینجا فرقش چیه؟ طرف اومده اینجا یا باز استاپ لاسش رو زیر این گذاشته یا دستور چی گذاشته؟ سل استاپ، که اگر تازه این لول این حمایت شکسته شد، اینجا شروع به در واقع فروش بکنه و کندل استاپ هانت اینجا میاد چیکار میکنه؟ دوباره این دستورات رو همه رو میزنه. یعنی پرایس که میاد، اگه فارکس کار کرده باشین دیدید دیگه، وقتی استاپ لاس میذارید به محض اینکه قیمت به اون نقطه میرسه استاپ شما میخوره. تیک پروفیت هم به همین شکل دیگه. فیک بریک داون اتفاق میفته. چرا؟ ببینید بخش از بدنه کندل ممکنه بیرون حمایت باشه، اما دوباره قیمت برگشته داخل محدوده. یک کندل بعدی زده، تایید این اتفاق رو افتاده، یعنی برگشت اتفاق افتاده و کندل سوم دیگه به ما میگه که آقا برگشتیم تو روند صعودی. حالا ما توی بحث کاری خودمون تو بایندری میتونیم رو کندل دوم هم وقتی بسته بشه بگیم که دیگه احتمالاً برگشت اتفاق افتاده، ولی خب باید به سمت چپ نمودار هم نگاه بکنیم. حالا جلوتر بریم باز من به این نکته تاکید خواهم کرد که هر فیک بریک داونی یا هر فیک بریک اوتی نمیتونه استاپ هانت باشه و بگیم قیمت از اونجا برمیگرده. پس این حالت اغلب زمانی دیده میشه که بازار پیش از حرکت صعودی نقدینگی زیر حمایت رو جمع میکنه. اما مثال نزولیش قبلتر بهتون نشون دادم، اینجا دوباره روی شکل میبینیم فیک بریک اوت. ببینید اون بریک داون بریک اوت. سعی میکنم از این به بعدم من بریک داون و بریک اوت رو به کار ببرم که اصولی تر باشه. و بازگشت به روند نزولی. دوباره نمودارمون رو در نظر بگیرید، کندل های سبز رنگ، مقاومتمون وجود داره. این بار باز با کندل قرمز نشون دادم بهتون. اینجا محدوده ماست، زون ماست و فیک بریک اوت اتفاق افتاده، قیمت برگشته زیر محدوده، ریجکت و برگشت از محدوده ما اتفاق میفته و بعد کندل بعدی میاد این رو تایید میکنه و در واقع استاپ هانت اتفاق میفته. اگر قیمت نتواند بالای مقاومت تثبیت شود و سریع برگردد، احتمال فیک بودن شکست بیشتر میشه. حالا موقع ترید هم باید این رو با هم ببینیم. اما حالا راجع به استاپ هانت حرف زدیم، حالا میریم به الگوی TRC روزندیش که قبلا باش آشنا شدید. حالا میخوام یه بار دیگه اینجا با هم مرورش بکنیم. کسایی که با این الگوی آشنایی کمتری دارن یا اون قسمت از روانشناسی متد 2022 رو ندیدن، فکر کنم تو 2023 هم بهش پرداختیم. الگوی TRC چی هستش بچه‌ها؟ الگوی TRC 3 تا گام ساده داره. تاچ، برگشت، تایید. یادتون باشه هر حرف این الگو نشان از یکی از این گام هاست. میگیم تاچ، من همیشه توی ویدیوها یا شورت ویدیوها می نویسم TRC، آرش مال ریورس و سیش هم مال کانفرمیشن. خب این سه تا گام تاچ، برگشت، تایید. اما
گام اول تاچ، منظور چیه؟ یعنی لمس سطح لول ما. در نظر بگیرید که کندل ما لول رو تاچ بکنه. میتونه با سایش باشه، میتونه با بدنش باشه. باید سطح مورد نظر ما رو لمس کنه. کندل اول برگشته، حالا توی الگوی TRC دقیق و درستش اینه که هر دو کندل همرنگ باشن. حالا شاید کسی که ندیده بگه دو کندل یعنی چی؟ جلوتر متوجه میشید. اول ما یک کندل برگشتی نیاز داریم که سطح مقاومت یا حمایت ما رو لمس کنه. میشه مرحله اول و گام اول ما. گام دوم ریورسال یعنی چی؟ یعنی ریجکت و برگشت. مثل چیزی که توی استاپ هانت گفتیم، یعنی ریجکشن بگیره و قیمت برگرده. یعنی کندل نقش یک کندل بازگشتی و ریورسال رو بازی بکنه. من با این علامت نشون دادم. برگشت قیمت، لول رو لمس کرده و برگشته. قیمت از سطح ریجکت می شود و همان کندل برگشت رو نشون میده. پس ما دوتا گام اول رو روی کندل اولمون باید پیدا بکنیم. یک کندلی که نقش کندل بازگشتی رو برای ما ایفا بکنه و لول رو تاچ کنه. اما گام سوم که خیلی هم مهمه و تاییدیه الگوی ماست اینه که لوی کندل ما، پایین ترین پرایس کندل ما توسط کندل بعدی شکسته بشه. یعنی چی؟ یعنی کندل بعدی به نسبت کندل قبلی یک لوی جدید بسازه. حالا میتونه با سایش این کارو بکنه، میتونه با بدنش این کارو بکنه. این تاییدیه و گام سوم الگو هستش که ما همیشه توی ویدیوهای مختلف بهش پرداختیم. کندل دوم باید لوی کندل اول در نسخه نزولی را بشکند. چرا میگیم لوی که در نسخه نزولی؟ چون عکسش زمانی که نسخه صعودی TRC رو داریم باید های کندل اول رو بشکنه. در نسخه صعودی کندل اول برگشتی خودش حمایت رو تاچ میکنه. اینجا مقاومت ماست، اما توی نسخه صعودی حمایتمونه. سپس کندل دوم های کندل اول رو میشکنه. میشه تاییدیه الگو. در نسخه نزولی هم که مثل اینجا کندل اول مقاومت رو تاچ میکنه، ریجکشن میگیره، برمیگرده. سپس کندل دوم لوی کندل اول رو بشکنه. میشه تاییدیه ما. اما یه نکته هم اینجا گذاشتم. تاچ سطح توسط کندل قبل این کندل معتبر نیستش. کندل اول خودش باید سطح رو لمس کنه. یعنی اگر یه سطحی داشتیم، میخوایم بهتون نشون بدم، شما این کندل رو در نظر نگیرید. فکر بکنید ما یک کندل سبز رنگ اینجا داریم. کندل بازگشتی اول ما میاد اینجوری با گپ از سطح تشکیل میشه و نمیتونه سطح ما رو تاچ کنه. پس اینجا دیگه معتبر نیستش. خود کندل بازگشتی ما باید سطح ما رو لمس کنه. حالا بریم روی یک مثال از الگوی TRC من بهتون نشون بدم. الگوی TRC نزولی. تاچ مقاومت توسط کندل اول برگشتی، ریجکت، سپس شکست لوی کندل اول. TRC نزولی یعنی چی؟ یعنی باعث نزول قیمت میشه، باعث به ریزش قیمت میشه. نگاه کنید، کندل های ما به مقاومت ما میرسن. من به شکل شماتیک اینجا براتون کشیدم. کندل قرمز ما، کندل بازگشتی ما لول رو تاچ میکنه، قیمت بر میگرده. مرحله اول ببینید تاچ سطح،
که حالا با این خط سفید هم باز تاچ شدن رو دارم نشون میدم. مرحله دوم کندل برگشتی و ریجکت نسبت به لول. این لوی کندل ماست، پایین ترین پرایس کندل بازگشتی ما که در مرحله سوم توسط کندل دوم ما شکسته شده این لو و در واقع شده تاییدیه ما. پس ما میتونیم روی کندل بعدیش وارد ترید لوور بشیم و احتمال زیاد وجود داره که کندل بعدی هم قرمز رنگ بشه. بریم حالا مثال TRC سعودی، یعنی لمس. کاش این تاچ رو باید لمس می نوشتم، اینطوری بهتر بود. تاچ حمایت توسط کندل اول برگشتی ریجکت سپس شکسته های کندل اول. کندل های قرمز میرسن به یک حمایت، یک کندل سبز بازگشتی که لول ما رو لمس میکنه. مرحله اول تاچ، مرحله دوم کندل برگشتی و برگشت قیمت و ریجکت. این در واقع های کندل اول ماست، بالاترین پرایس کندل اول ما که در مرحله سوم توسط این کندل سبز رنگ شکسته شد و شد تاییدیه ما. پس میتونیم روی کندل سوم وارد ترید هایر بشیم و الی آخر. خب ما تا اینجا استاپ هانت رو شناختیم و الگوی TRC رو هم شناختیم. حالا ترکیب تاییدیه الگوی TRC با بحث استاپ هانت باعث افزایش وین ریت الگو میشه. حالا میریم نمونه هاش رو توی چارت با هم پیدا میکنیم. TRC نزولی به اضافه استاپ هانت روی کندل اول. یعنی چی؟ من اینطوری نوشتم، یعنی کندل تایید قبل از این که دقت کنید لوی کندل اول ما رو بشکنه، ابتدا بالای های کندل اول رو سویپ میکند و نقدینگی، یعنی همون داستان استاپ هانت. سویپ حالا تو معنی لغوی معنی جارو کردن هم میشه، یعنی بره اون بالا نقدینگی ها رو جارو کنه و برگرده پایین. مراحلش رو بهتون اینجا توضیح میدم، ترتیب اتفاقات روی نمودار رو ببینید. با عنوان مثال در TRC نزولی مرحله اول مثل همیشه سطح توسط کندل ما تاچ میشه، کندل برگشتی خودش با سایش میاد مقاومت ما رو تاچ میکنه، میشه مرحله یک. مرحله دوم ریجکت اولیه، همون چیزی که در واقع راجع به سگام الگوی TRC گفتیم، یعنی بدنه کندل بسته میشه، زیر مقاومت ما بسته میشه و برگشت شکل میگیره و ریجکت و برگشت قیمت اتفاق میفته. اینم مرحله دوم. اما در مرحله سوم میگیم استاپ هانت بالای های کندل اول. کندل تاییدیه ما یعنی علاوه بر این که میاد لوی کندل اول رو میشکنه و یک نیو لو میسازه، باید های کندل اول رو هم استاپ هانت کنه. میبینید سایه بلندی داره، با سایش اومده های کندل قبل رو شکار کرده، نقدینگی رو سویپ کرده اینجا و برگشته. این هم میشه مرحله سوم ما. مرحله چهارم هم که همون مرحله قبلی، یعنی شکست لوی کندل اول و تاییدیه. اگر الگوی TRC ما به این شکل تشکیل بشه، وین ریت الگو به نسبت چیزی که در قبل داشتیم بیشتر میشه. نمونه هاش زیاد نیست، یعنی معمولا الگوی TRC رو که شما در چارت میبینید معمولا لوی کندل قبل رو میشکنه. اینکه بتونه های کندل قبل رو هم هانت کنه، سویپ کنه، همیشه اتفاق نمیفته، کم پیش میاد این اتفاق بیفته. و اما وقتی که شکل رو به این صورت ببینیم، یک فکت باز میتونه تا 10% وین ریت رو افزایش بده، به شرطی که درست شناسایی بشه.
مرحله 4 و کندل بعدی قرمز رنگ و ادامه ریزش. اما یه نکته بچه‌ها دقت بکنید، اینجا دوباره دارم تاکید میکنم، نمیگیم که این کندل، منظوری نیست که کندل اول ما استاپ هانت بشه، که هرچند خب این خودش که دلیل خوبیه، تو بخش استاپ هانت بهش پرداختیم. اما توی اینجا بحث الگوی TRC صحبت ما اینه که کندل تایید ما های کندل قبل رو استاپ هانت کنه. دوباره روی شکل شماتیک میخوام بهتون نشون بدم. نگاه کنید، کندل های سبز رنگ ما مقاومت میرسن، کندل بازگشتی ما لول رو تاچ کرده، مرحله اول. مرحله بعد ریجکت اولیه، برگشت قیمت، بسته شدن زیر مقاومت. و مرحله سوم، به این سایه نگاه کنید، علامت هم گذاشتم، استاپ هانت یا سویپ های کندل اول ما و بعد شکست لوی کندل اول ما که میشه تاییدیه. میتونیم رو کندل بعدی وارد ترید لوور بشیم. در این حالت الگو معمولاً قوی تر است. من اینطوری میتونم تکمیل بکنم گفتم. بریم برای جمع‌بندی، بعد میریم روی چارت. 5 تا نکته کلیدی برای درک بهتر استاپ هانت و TRC. اول اینکه هر سایه بلندی استاپ هانت نیستش. باید موقعیت کندل رو نسبت به سطح، حجم و رفتارش نگاه بکنیم. یعنی هر جا ما یه شادوی بزرگ دیدیم نمیتونیم بگیم استاپ هانته که. نکته دوم که باید دقت داشته باشیم اینه که بخوایم تشخیص بدیم اینه که شکست واقعی معمولا بیرون سطح میمونه، قیمت بیرون سطح باقی میمونه. توی استاپ هانت قیمت سریع برمیگرده. چیزایی که احساس کردم کلیدیه و باید بدونید. توی TRC فقط تاچ و برگشت کافی نیست. دیگه راجع به کانفرمیشنش قبلا بارها صحبت کردیم. شکسته های یا لوی کندل اول اهمیت داره. و چهارمی ترکیب اینها، سویپ روی کندل تایید باعث میشه الگوی قوی تری داشته باشه. های یا لوی کندل اول رو جمع کنه و بعد تایید بده. اینجا منظور سویپ کردن های یا لوی کندل اوله، نه کانفرمیشنی که این سمت داشتیم. اینجا دوباره بعد یادآور بشم بچه‌ها، مفاهیمی که گفته میشه آموزشی هن، نه سیگنال قطعی هن، نه وحی منزلن. اینجا خواستم دوباره تاکید بکنم بچه‌ها، نکاتی که گفته میشه مثل اون اسلایدی که اول همه ویدیوها گذاشتم، جهت آموزش و کمک به رفع ابهامات و نیازهای کاربران است و نباید به عنوان پیشنهاد سرمایه گذاری تلقی گردد. الان هم تو آموزش ها میگیم آقا مفاهیم آموزشی هن، برای رفع ابهامات هن، برای یادگیری بیشترن، سیگنال داده نمیشه اینجا. چرا؟ چون که همیشه باید با تایید چند تا فاکتور دیگه، تحلیل سایر شرایط و مدیریت ریسک استفاده بشن. چون بعضیا یاد گرفتن میاد کندل برگشتی رو میبینه، کندل تاییدی رو میبینه، میگه این TRC دیگه، ترید رو بزنیم، چرا نشد، چرا جواب نداد. بگذاریم. پس مفهوم استاپ هانت رو شناختیم، مفهوم TRC رو دوباره شناختیم و ترکیب TRC با استاپ هانت. خب اما الان با هم میریم روی چارت، سعی میکنیم یکی دوتا نمونه از الگوی TRC و در واقع تاییدیه سویپ شدن های کندل یا لوی کندل اول پیدا بکنیم. اما ترید با الگو رو میسپریم به ویدیوهای ترید با روانشناسی کندل ها که اونجا همیشه از نکات استفاده میکنیم. با TRC تو این 5-6 سال بارها شاید صدها بار ترید انجام دادیم، اما با تاییدیه‌ای که بهش اضافه شد در قسمت
قسمت‌های بعدی روانشناسی کندل ها حتما ترید انجام خواهیم داد. بریم و بریم روی چارت پاکت آپشن. خب اما یک تاییدیه دیگه هم الگو داشت که همتون میدونید و این تاییدیه در رابطه با تمام الگوهاست و توی اسلایدها اونجا بهش اشاره نکردم و اون هم این هستش که الگوی TRC هم مثل سایر الگوها چنانچه در جهت روند استفاده بشه وین ریت بالاتری داره. باز اینجا یادآوری میکنم اگر جایی در ویدیویی من در خلاف جهت روند ازش استفاده کردم به معنی غلط بودن ماجرا نیست، اما مثل فکتی که الان اضافه کردیم برای الگوی TRC، ترید در جهت روند یک فکت بسیار بسیار مهمه و بیش از این موضوع استاپ هانت به وین ریت الگو کمک میکنه، پس این رو فراموش نکنید. اینجا یک نمونه الان داریم، بچه نگاه کنید بهتون نشون بدم. کندل اول ما لول ما رو تاچ کرده، ریجکت شده، قیمت برگشته، اما جذابش اینجاست کندل تاییدیه ما ابتدا به سرعت بالا رفته، های کندل قبل رو هانت کرده، بعد پایین اومده، لوی کندل قبل رو شکسته و میبینید ریزش ادامه پیدا کرده. کندل بعدی قرمز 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 و روند نزولی ادامه پیدا کرد. باز یه دونه مثال الان بهتون نشون بدم. تقریبا میتونم بگم که اینجا اتفاق افتاده، نگاه کنید چون این سایه یه مقداری بالاتره. کندل اول ما لول رو تاچ کرده، من اینو امتداد بدم میبینید برگشت قیمت اتفاق افتاده، کندل زیر لول بسته شده، کندل تاییدیه ما ابتدا بالا رفته، های کندل قبل رو هانت کرده و بعد لوی کندل قبل رو شکسته و یک نیو لو برای من ساخته و میبینید کندل بعدی هم قرمز رنگ شد. باز نمونهش رو الان بهتون نشون بدم، اگه بتونم سعودیش رو پیدا کنم خیلی خوبه. یه نکته رو توضیح بدم، اینجا رو نگاه کنید، روند سعودی شده، اتفاقی که افتاده لول رو تاچ کرده، کندل دوم و تاییدیه ما های کندل قبلی رو شکسته، نیو های ساخته، کندل بعدی سبز رنگ. دوباره اینجا همین اتفاق رو داریم، بعد از تایید کندل و شکسته های کندل قبلی کندل بعدی سبز رنگ شده. یعنی الگوی TRC یکی از جذابترین الگوهایی است که 6 سال پیش در روزاندیش برای اولین بار مطرح شد، راجع بهش صحبت کردم، بازخورد خوبی تا الان داشته و خیلی توسط بچه‌ها استفاده میشه. یکی از الگوهای جذاب و پرکاربرد الگوی TRC در جهت روند که استفاده بشه نتایجش فوق‌العاده تر خواهد بود. باز اینجا البته سوینگمون اینجا خیلی سوینگ خاصی نیست، کندلمون ضعیفه، اما نگاه کنید لول ما، من اینطوری میکشم، توسط کندل سبز رنگ تاچ شده، قیمت برگشته، بالای در واقع حمایت ما بسته شده، کندل بعدی ابتدا اومده لوی کندل قبل رو سویپ کرده، بعد برگشته بالا، های کندل قبل رو کراس کرده، شکسته و یک نیو های ساخته، کندل بعدی هم سبز رنگ شد. اینجا الگو ناقصه، دقت کنید.
فقط به شکل الگو دقت کنید، با کندل قبلش کار ندارم. ببینید کندل تاییدیه نتونسته های کندل قبل رو بشکنه، یعنی اومده های مساوی با کندل قبلی ساخته. به همین خاطر کندل بعدی قرمز شده و الگو کار نکرده. حتی از پایین هم نتونسته لوی کندل قبل رو سویپ کنه. این هم یک مثال نقض بود. خیلی قشنگه این الگو. اینجا رو ببینید، یه مثال خیلی قشنگ. روند ما نزولیه، درسته؟ در جهت روند. فکت اول، فکر کنید از اینجا به بعد، در واقع از اینجا به بعد چارت وجود نداره. کندل اول ما لول رو تاچ کرده، درسته؟ ازش ریجکشن گرفته، زیر مقاومت ما بسته شده، لوی جدید ساخته و قیمت ریجکت شده، برگشت قیمت اتفاق افتاده. اما کندل تاییدیه ما ابتدا بالا اومده، های کندل قبل رو سویپ کرده، پایین اومده، لوی کندل قبل رو کراس کرده، نیو لو ساخته و کندل بعدی قرمز رنگ شده. من یه نگاه بندازم، بعید میدونم الان فرصت بشه بخوایم تریدی با الگوی TRC انجام بدیم، ولی ببینم اگر این که نمونه دیدم ترید میکنم، اگر نه میسپریم به ویدیوهای ترید با روانشناسی کندل. خب البته اینجا با گپ بین کندلی قیمت تشکیل شد و قیمتمونم، یعنی تایممونم روی به علاوه 2 بود. احتمال زیاد این کندل قرمز میشه. ما حواسمون نبود تایم معاملاتمون رو درست کنیم چون در جفت ارزهای اصلی داشتیم میگشتیم. ولی ببینید ما اینجا یک مثال خوبش رو داشتیم. روندمون نزولیه، بخوام دقیق بکشم دقت کنید، کندل بازگشتی ما لول ما رو تاچ کرده، قیمت ریجکت شده و کندل بعدی که کندل تاییدی ماست با سایش های کندل قبل رو سویپ کرده، لوی کندل قبل رو کراس کرده، نیو لو ساخته و ما با اینکه گپ بین کندلی رو به بالا داشتیم وارد ترید لور شدیم و فقط حواسمون به تایم معاملمون نبود. آره ببینید 2 دقیقه شده ترید ما، چون که ما در جفت ارزهای اصلی ترید کردیم و میدونید که در بازار اصلی در بروکر پاکت آپشن، باز تاکید میکنم امکان ترید شناور زیر 2 دقیقه وجود نداره و از 2 دقیقه به بالا شروع میشه. ولی برای جفت ارزهای OTC شما از 3 ثانیه میتونید ترید بکنید الی آخر. در تایم ثابت 1 دقیقه میشه وارد ترید شد. ولی خب به هر حال مثال قشنگی بود اینجا از بحث امروز راجع به الگوی TRC و استاپ هانت. بسیار خوب عزیزان، خیلی ممنون و سپاسگزارم از اینکه تا اینجای ویدیو من رو همراهی کردید. لازمه یک بار دیگه از دوست و همراه عزیز کانال آقای محمد که این نکته رو برای من فرستاده بودن تشکر بکنم. لازمه این رو بگم که درخواست های عزیزان زیاد هستش راجع به موضوعات مختلف، استراتژی های مختلف و من تلاش میکنم که به همه اونها رسیدگی بکنم و همه رو انجام بدم. اما اگر
تأخیری وجود داره، طول میکشه، دیگه به بزرگی خودتون ببخشید. ولی من حواسم هستش که نکات و در واقع موضوعاتی که عزیزان در موردشون درخواست دارن که ویدیو گذاشته بشه رو حتما انجام بدم. فکر میکنم نیاز به تاکید نباشه که ازتون بخوام مثل همیشه در محیط دمو روی نکات تمرین و ترید داشته باشید و زمانی که احساس کردید نتیجه کافی رو میتونید بگیرید با مسئولیت خودتون و با مدیریت سرمایه، خصوصا تأکیدم استفاده از فایل مدیریت سرمایه هستش. عزیزان، فعالیت در بازارهای مالی رو چه باینری آپشن یا چه فارکس چه رمزارزها شوخی نگیرید و خیلی سرسری ازش عبور نکنید. اجازه بدید که تو هر شاخه‌ای که دارید فعالیت میکنید به پختگی کامل و تسلط برسید. برای اینکه در حساب ریل فعالیت بکنید عجله نکنید. همیشه برای این چیزها فرصت هستش و چیزی را از دست نمیدید جز اینکه تجربه بیشتر کسب. مثل همیشه ازتون میخوام که مراقب سلامتیتون باشید، از بهترین سرمایه‌تون یعنی زمان به درستی استفاده بکنید و یادتون نره تمرین، مدیریت سرمایه و کنترل احساسات که البته با تمرین تقویت میشه و به دست میاد، نکات کلیدی برای موفقیت در تمام کسب و کارها، خصوصا بازارهای مالی. شما بهترینید، یادتون نره هیچ تلاشی به این نتیجه نیست. همتون رو تا ویدیوی بعد به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدار.